هو توجه بقى مؤسسات مذهب حنفي و مذاهب مختلفه يا گرایش های مختلف فکری در مذهب حنفی را قسمی که برشمردیم، پس ببینیم که سلفی گری چگونه به میان آمد، منشیش از کجاست و چگونه طرز فکری هست. مشخص است که برداشت های سلفی یا عقاید سلفی ها نیز همانند سایر روش های فکری در طول زمان ها از سینه به سینه یا از کتاب به کتاب، از معلم به معلم دیگه انتقال یافته، به مردم انتقال یافته و در این جریان 1000 سالی که از موجودیت از اون میگذره مسخ شده و با ایدئولوژی های مختلف دیگه مسخ شده و اون چی فعلا به اختیار ما قرار داره و یک شکل مسخ شده تحریف شده بیش نیست. خب بیاییم سلفی گری را از اسم از او شروع کنیم. تعریف اسم سلف. سلف یا سلفی چی معنی داره؟ سلف اصطلاح عربی است که در زبان عربی در قرآن مجید آمده که به معنای مقدم است و به نمونه های برای عمل اسلامی اشاره دارد. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم طوری که در نوشته های امام بخاری تذکر رفته، البته امام بخاری شخصی بود که در قسمی که از نامش پیداست از بخارا، در بخارا متولد شده بود، در بین سالهای 80 و 87 میلادی زندگی میکرد و امام بخاری البته یکی از معروفترین کسایی است که احادیث پیغمبر اسلام جمع کرده و تصحیح بخاری به نام تصحیح بخاری در اختیار مسلمان قرار داد. به اساس به قول بخاری اسلاف اسلام یا سلف اسلام شامل صحابی حضرت محمد است و دو نسل بعد از حضرت محمد. سلفی گرایی اسلامی از زمان یا از گفته ها و پیام های امام محمد حنبل شروع میشه که مذهب حنبلی را بنیان گذاشت. امام حنبل در بین سالهای 780 تا 835 میلادی زندگی میکرد. آنچه امام حنبل تبلیغ کرد و همچنان آنچه امام بخاری تبلیغ کرد در مخالفت با جریان متداول معتزله بود که ما قبلا در اون مورد صحبت کردیم. در مخالفت با عقلانیت، کاربرد عقلانیت در عقاید اسلامی بود، در مخالفت با اهل رأی که عقلانیت را در اعمال اسلامی روان میپنداشتن بود. متنگرایی نقش مهم عقل و دلیل را هم در عقیده و هم در فقه رد میکرد. متنگرایی یعنی تنها باور داشتن به متن آنچه در قرآن مجید ذکر شده و آنچه در حدیث آمده. و یعنی اگر کسایی را ما متن گرا میدانیم، این اشخاصی هستند که نقش عقل
و دلیل را در عقیده و در فقه رد می کنند. و تنها آنچه را جواز می دانند متن متون است که در قرآن است و در احادیث. این مدرسه فکری در شهر حجاز در غرب عربستان سعودی امروزی به وجود آمد. تخم سلفیگری از همین جا بذر شده و ای در مقابل الهیات اسلامی و عقلانیت اسلامی به عنوان روایتی از نبرد بین عقل و دین تا امروز ادامه دارد. مذهب حنبلی یا تعالیم امام حنبل اغلب به دلایل مختلف سختگیرترین مدرسه حقوق در اسلام به شمار میره. در آن زمان دست اندرکاران این جنبش خود را اهل سنت و جماعت میگفتند. یا پیروان سنت و جامعه اسلامی می نامیدن. در حالی که قاضی ابوالجبار که در بین سالهای 935 و 1025 هجری قمری زندگی می کرد و از علمای بزرگ جریان معتزله یا جنبش معتزله به شمار می رفت، این گروه را به نام اهل حدیث و تشبیه می نامید. گام بعدی یا مرحله بعدی گذار از اهل سنت و جماعت به سلفیگری، یعنی به سلفیگری اولیه، مقدمه برای وجود آمدن وهابیت بود که امروز در جهان اسلام بسیار معروف است. این حرکت یعنی ادامه تعالیم حنبلی، امام حنبلی را به دوش دانشمند دیگه اسلامی به نام ابن تیمه افتاد. ابن تیمه در بین سالهای 1263 تا 1328 زندگی میکرد که مدعی بازگشت به سلف بود، یعنی مدعی بود که جوامع اسلامی باید دوباره برگردن به رواج‌ها، عقاید و آنچه در زمان سلف اسلام که ما گفتیم از زمان خود حضرت پیغمبر و اصحابی از او و دو نسل بعد از او بود باید برگردن. با پیروی از امام حنبل و نفی معارف بشری و جستجوی حقیقت اهم از کلام و فلسفه و تصوف و منطق و مدعی شد که در صدد پاکسازی توحید اسلامی از خیانتهای بعدی است. و این مکتب توسط ابن تیمه به صورت عمومی پایگذاری شد. یعنی این مکتب مخالف است با حقیقت کلام، فلسفه، تصوف و منطق در برداشت‌های اسلامی و در تفسیر شریعت و در بیان شریعت. به جهت نیست که ابن تیمه اقدر سختگیر بود. او در زمان زندگی میکرد که مغول‌ها بالای بغداد حمله کرده بودند، بغداد سوختانده بودند و خلیفه اسلامی را و خلیفه مسلمان را کشته بودند. در این شرایط ابن تیمه با خشم و در حالت ناامیدی زیاد به این گونه افکار بسیار اه
افراطی واصل شد. او می گفت، ابن تیم می گفت که مصیبتی که بالای مسلمان ها در آمده و خلافت اسلامی منقرض شده توسط مغلا، ای بخاطر عزیز که مسلمان ها از راه اصلی اسلام منحرف شده و ای جزایی است که خداوند متعال به مسلمان ها داده، آوردن استیلای مغلها را جزای الهی میپنداشت بالای مسلمان هایی که از راه اصلی اسلام منحرف شده. به نظر ابن تیمه تمام پروژه فکری ابن تیمه پاکسازی اسلام از بدعت‌های مختلف بود، چیزی که او بدعت میگفت. به این ترتیب او به شدت انتقاد میکرد از صوفیانی که اساساً بر جهان اسلام در آن زمان مسلط بودند. یعنی در اون زمان جهان اسلام شاهد صوفیای بسیار معروفی بودند که مانند ابن العربی، مانند قبلا گفتم ابن تیمه، بسیاری از عقاید متفکرین اسلامی زمان خود محکوم کرد. همچنان از سنت‌های فکری عمده‌ای که در قرن که از چندین قرن توسعه یافته بود در جهان اسلام به شدت انتقاد میکرد، مانند کلام، فلسفه، قیاس، عقل، قیاس، عقل گرایی و غیره را رد میکرد. به نظر او باید که تمام اشکال حدس و گمان در مورد کلام خدا در کتاب مقدس نادیده گرفته شد. باید آنچه را که متن قرآن میگوید پذیرفت بدون تفسیر و حد زدن در مورد معنای واقعی آن. یعنی سلفی ها هر گونه تفسیر قرآن رد میکنند و میگن معنی احکام قرآنی را در کلماتی که در قرآن آمده باید جستجو کنند و این حق ندارین که شما به زعم خود تفسیر کنین که این کلمات چی معنی میده. علاوه بر این او همچنین آنچه را که تقلید و پیروی از متقدمین گفته میشه رد میکرد. در عوض چیزی را که ترجیح میداد ایست که معروف به اجتهاد است که فقها بروند با منابع متنی یعنی اصل قرآن و اصل حدیث در هم متون مراجعه کنند و فقط بر اساس آن چیزها بدون مشورت یا روایت معتبر فقهی تفسیر کنند و پیروی از ابن تیمه، ابن عبدالوهاب، سیاستمدار عربی، فرقه ای را که معمولا ما به نام وهابیت میشناسیم ایجاد کرد. عبدالوهاب در سالهای 1703 تا 1792 در عربستان زندگی میکرد و پیروان از او علاقه ندارند که خود وهابی بگویند، چون شخص عبدالوهاب شخص معروف از لحاظ سیاسی نبود و خود برعکس خود بیشتر ترجیح میدن سلفی بگویند یا سلفی خوانده شوند. هدف وهابیت این بود که اسلام را از بدعت پاک کند. آنها معتقدند که اسلام را نه تنها از عناصر مانند آداب و رسوم ملی و فرهنگ‌های منطقه‌ای بلکه از تمام تأثیرات عقل بشری و حتی از تفسیرهای بشری از قرآن پاک کند. امور مانند شفاعت اولیا یا زیارت قبور به نظرشان نشانه‌های از شرک، یعنی
شفاعت خواستن از اولیا و زیارت قبور و دعا و خواستن تقاضا کردن از اولیا را قبول نداشت و این شرک می دانست. اما در طول 1000 سال گذشته این شکل افراطی برداشت از اسلام و تفسیر احکام اسلامی را مردم افغانستان، فرهنگ مردم این سرزمین قبول نکرد. وهابیت در عصر پیشرفت و آینده اندیشی، عصر روشنگری و عقل، جهان اسلام به عقب می کشاند. یعنی با رد روشنگری، رد عقل، رد دلیل و برهان، رد عرف و عادات جامعه، رد نیازهای جامعه، وهابیون با پیروی از سنت‌های قدیمی‌تر از در زمان سلف اسلام در عقاید و در و همچنان در فقه جوامع اسلامی را به اصطلاح به عقب می‌اندازند، به عقب رو به عقب می‌کشانند. ابن سعود و ابن عبدالوهاب در سال 1944 نشان دهنده ظهور اولین دولت سعودی بود. الهیات دولت با مفهوم جدید به نام تکفیر مشخص شد که اعلام میکرد مسلمانانی که از وهابیت پیروی نمی کنند مسلمان واقعی نیستند و بر گسترش دستورات علیه بدعت یا تفسیر دینی بدعت دولت نظارت میکرد. به می اساس وهابی ها کربلا را در سال 1802، طائف در سال 1803 و نجف در سال 1806 حمله کردند و بسیاری از مسلمانان هم سنی و شیعه را به دلیل آنچه که وهابیان تقلب در اسلام و یا شرک می دانستند کشتند و در این راه بسیاری از آثار تاریخی و فرهنگی را از بین بردند.